بسم الله الرحمن الرحیم. عرض سلام و ادب و احترام دارم خدمت شما بینندگان و همراهان ارجمند پایگاه اطلاع رسانی معیارجل. خوشحالم که با یک برنامه دیگه از سلسله برنامه‌های در شهر در خدمت شما عزیزان همراه هستیم. مهمان این قسمت برنامه در شهر جناب آقای مهندس علیرضا قاسمی، مدیریت آب و فاضلاب استان سیستان و بلوچستان خواهند بود که به برنامه در شهر اومدن و در استودیوی ما در شهرستان بنپور حاضر شدن تا پاسخگوی سوالات و مطالبات شما مردم عزیز و شهروندان بنپوری باشند. میریم یک بخش کوتاهی از گزارشمون رو میبینیم و مجددا برمیگردیم، در خدمتتون خواهیم بود. ما رو در این گزارش همراهی کنید. در برخی از روستاها مثل میرآباد، مثل ملک‌آباد، توردان، متاسفانه یه سری پیمانکار اومدن پروژه ها رو در دست گرفتن که یک دردی از دردهای بیشمار مردم کم بشه، اما متاسفانه نه تنها کم نکردن بلکه بیشتر هم شد. دلیلش هم اینه که اصلا کارها الان توی میرآباد پیمانکار نزدیک 2 سال همینجوری ول کرده رفته. در ملک‌آباد هم که من خودم دیروز بازدیدی داشتم، مثلا نخاله‌های به اصطلاح چال و چوله‌ها که کنده شده وسط خیابون‌ها گذاشتن و بعد کسی هم از این پیمانکارا پاسخگو نیست. چرا برخورد با این حضرات صورت نمیگیره؟ و اصلا ما به عنوان رسانه مثلا با یکی از این پیمانکارا تماس گرفتم، جواب نداد. پیام دادم، معرفی کردم، جواب نداد. امروز هم که حالا حضور رو باشون صحبت کردیم، مثلا یه جور قشنگ خوشگل ما رو جواب سربالا دادن و این اصلا شایسته نیست. چرا اصلا هیچ برخورد با این حضرات صورت نمیگیره؟ و عذرخواهی میکنم، یا گردنشون خیلی کلفته یا مردم مقابل نمیدونن. این رو اگر محبت بکنید شفاف توضیح بده، چون اکثر پیامکایی هم که برای سامانه ما اومده بود سر همین ماجرا بود. واقعیتش اینه نه گردن کسی کلفته، ولی گردن کلفتی واقعا توی شرایط حال اگر بخوایم در مورد پیمانکارا صحبت کنیم یک مقدار به حق نیست. دلیلش رو عرض میکنم. ببینید، پیمانکاری که 14 میلیارد تومان پروژه داره و 9 میلیارد و 700 رقم مطالباتش هست و ما نتونستیم پرداخت کنیم در بازاری که نسبت به سال گذشته شما در بخش اجرا 80% رشد داشتی و در بخش تامین مصالح 2.1 برابر شده، یعنی 210% رشد داشتید و بازار از حالت قبل به نقد تبدیل شده. یعنی زمان شما زنگ میزدید کارخونه، یه قرارداد با کارخونه میبستیم، کارخونه حتی 100% لوله رو میداد، بعد میامد رسید انبار میکرد، میامد دنبال صورت وضعیتش. الان کارخونه میگه پیش پرداخت رو اول بده، پیش پرداخت رو من به اندازش بهت لوله میدم، صورت وضعیتمو پاس کردی بقیه‌شو میفرستم و تا آخر. یعنی بازار دیگه از اون اعتماد قبل در اومده. سرقت هایی هست که روی منابع ما انجام میشه، هم رو منابع برقمون، متاسفانه کابل ها و ترانس ها و عرض به حضورتون اینها رو یا خراب میکنن حتی اگه نمیتونن سرقت کنن، و حتی از کارگاه های ما لوله هم به سرقت رفته دیگه. حالا اتصالات که الا ماشاءالله داره اتفاق میفته، 1% شاید کمتر از 0.1% باعث میشن 99.8% مردم به مخاطره بیفتن. من خواهشم اینه مردم واقعا جلوی این سرقت ها وایستن. اگر مورد رو میبینن حداقل اون سارق رو معرفی کنن، 2 تاشون رو واقعا جلوش رو بگیریم، میشه مدیریت کرد. خب تمام این اتفاقات دست به دست همینه که وقتی من توی یه روستا میرم که لحاظ فنی آب داره، خط داره، شبکه داره، آب به روستا نمیرسه. البته من این رو هم بگم آقای مهندس، ما توپ رو توی زمین حالا اداره آب و مجموعه شما نمیندازیم، فقط بخشی از این قصور و کوتاهی به سمت خود مردم هم برمیگرده. اخیراً حالا ما خودمون بازدیدایی هم داشتیم در سطح روستای مختلف با بخشدار محترم و همین امروز که خود حضرت عالی توی روستا محبت کردید با مجموعتون اومدید، یه سری انشابات غیر مجاز، یه سری کوتاهی از جانب خود مردم هست که اینها مسیر به اصطلاح خدمت رو برای شما و مجموعتون متاسفانه کند و ناهموار میکنه و ما از مردم هم میخوایم که حتما به این مسئله توجه داشته باشن و نهایت همکاری رو داشته باشن تا بالاخره این کمبودها و کوتاهی ها جبران بشه. عرضم خدمت مبارکتون
شما خودتون متأهل دارای همسر، فرزند، پدر، مادر و وابستگان درجه یکی هستید که به هر حالت مثل همه انسان‌ها دارای احساس و عاطفه هستید و براتون عزیز و محترمن. توی این حوزه آب و کمبود آب ما دیدیم و در روستاهای مختلف متاسفانه از بچه 10 ساله تا پیرزن 50 60 ساله 70 ساله من خودم به چشم شاهد بودم و توی گزارش‌ها یه تصویرمون هم هست. شما به عنوان کسی که ما می‌خوایم جای شما رو به یک پیرمرد 50 60 ساله و یک پیرزن نمیدونم 60 70 ساله 30 ساله یه بچه 10 15 ساله جای شما رو عوض بکنیم. اگر شما درجه یک ها و وابستگان خودتون در دمای 40 45 درجه گالون آب رو سرشون باشه و در حالت خیلی بهتر، حالا میگیم شرایط بهتر، گاری به دست، توی گاری هم 4 5 تا گالون آب و هوای تابستون، واکنش شما به عنوان مدیر عامل آب ما جای شما رو عوض کردیم چه خواهد بود؟ چه نگاهی به اون افراد خواهید داشت؟ خیلی نیاز به تعویض جا نیست. ببینید من وقتی به عنوان مدیر دستگاه هستم قطعا همین موارد رو میبینم. این بخشی که شما میفرمایید کاملا انسانیه. هر انسانی که یک ذره عاطفه داشته باشه دیدنش ناراحت میشه. ما به عنوان مسئول توزیع آب علاوه بر اینی که ناراحت میشیم عرق شرم روی پیشونمون میشینه و تمام تلاشمون رو کردیم. سال گذشتم به همت کل مجموعه همکاران شرکت آب فاضلاب و حمایت هایی که توسط مسئولین بالادستی از استاندار محترم و عزیزان برنامه بودجه تا کشور شرکت مهندسی و وزارت رو انجام گرفت، ما تقریبا 140 روستای کاملا فاقد رو به مجموعه اضافه کردیم که با همین وضعیت آبرسانی سیار انجام میشد و حتی دبه های آبی که از 2 کیلومتر اون طرفتر رو سر مردم بود و می اومد اینا کاملا از این بخش سقایی خارج شد با آب پایدار 24 ساعته دارن. یه خبر خوبم هست، امسال علی‌رغمی که ما محدودیت داشتیم در کشور، تا الان یک چیزی نزدیک به 1200 میلیارد تومان مصوبات بخش آب و فاضلاب هست که به نسبت سال گذشته شاخص تقریبا 2.5 برابر رشد داشتیم. خب آقای مهندس، سوال آخرمون هست و اشاره داشته باشیم به سخنی از مقام معظم رهبری. البته این رو قبلش بگم که آقای مهندس ما منکر زحمات شما و مجموعه شما در سطح استان و در سطح منطقه نیستیم. انصافا همین که به هر حال جناب عالی از مرکز استان حاضر به پاسخگویی ما شدید و اومدید در دفتر پایگاه اطلاع رسانی معیارجل، این نشان از حس مسئولیت پذیری و مردمداری حضرت عالی و مجموعتون هستش و ما این رو به فال نیک میگیریم. اما از همه این هم که بگذاریم، به هر حال خواسته یا ناخواسته این حجم از نارضایتی به هر حال توی بحث آب در سطح استان و در سطح منطقه واقعا قابل قبول نیست. انشالله که قطعا شما یک تدبیر ویژه رو اتخاذ خواهید کرد. مقام معظم رهبری میفرمایند که مسئولین و کسایی که به هر حال در سطح جامعه، در سطح نهادهای مختلف خدمتگزار مردم هستن، از اونها به عنوان نوکر مردم یاد میکنه. البته نوکری که خود حضرت آقا میگه، نوکر که میگن نه به معنای کسی که خدای نکرده حرمتش شکسته بشه، بلکه به عنوان کسی که باید پاسخگوی مردم باشه و خدمتگزار مردم باشه. ما اول خودمون رو میگیم در قالب رسانه ما نوکر و خدمتگزار مردم هستیم و حضرت عالی به عنوان کسی که ما بهش میگیم خدمتگزار و نوکر مردم و باید هم بهش افتخار بکنیم، اگر بخواید به خودتون و مجموعتون از در حوزه شهرستان از 20 نمره بدید، به عملکردتون رو به دوربین ما بفرمایید که چند میدید. این سوال آخر ما هست. شما از همه مهمونای خودمون در برنامه در شهر سوال رو میپرسیم و شما هم حتما به ما یه پاسخ بدید. فرمایش مقام معظم رهبری کاملا درسته. ما مسئولیم، مسئولیت اداره خودمون رو داریم، اما وقتی که در مقام پاسخگویی صحبت میکنیم میگیم ارباب رجوع، یعنی اولش کلمه ارباب رو به کار میبریم. پس خادم مردم هستیم. این فرمایش کاملا درسته. ما هیچ وقت خودمون رو بالاتر که چه عرض کنم 700 تا مردم هم نمیدونیم، همیشه میگیم ما کوچیک همه مردم هم هستیم. نمره رو من نباید بدم. اگر از مردم بپرسید شاید به ما نمره زیر 10 هم بدن. دلیلش وقتی که شما به آمار رجوع میکنی، بله استان یک عقب ماندگی تاریخی داره. استانی که در 11.5% از مساحت کشور کمتر از 3.5% جمعیتش پراکنده هستن، یعنی 3.5% از جمعیت رو شما در 11.5% از مساحت کشور در تمام نقاط پخش کنید. نرخ کار در استان ما 2 تا 2.5 برابر نرم کشوره.
اگه من بخوام به همکارام نمره بدم، واقعا نمره بسیار بالایی، نزدیک، خیلی خیلی نزدیک به 20 رو میدم. اگه 20 کامل رو ندم قطعا بین 19 تا 20 رو میدم. ولی اگه به خودم بخوام نمره بدم، به خودم هیچ وقت نمره نخواهم داد، به خاطری که بقیه باید انسان رو قضاوت کنن. باز هم به رعایت درست فرهنگ مصرف آب که فرمایش مقام معظم رهبری هست و تاکید مؤکد ایشان هست توصیه میکنم و خواهش میکنم که این رو انجام بدم و یاریگر ما باشم. خب ممنون از شما عزیزانی که برنامه در شهر رو دیدید. ما این قسمت از برنامه در شهر رو میزبان جناب آقای مهندس خاصمی مدیریت آب استان بودیم و پاسخگوی سوالات شما مردم عزیز و فهیم و سپاسگزاریم از اینکه ما رو در این گزارش همراهی کردید. امیدواریم که هرچه سریعتر مشکل و بحران آب حل بشه و مردم واقعا دغدغه‌هاشون به کمترین حد ممکن برسه. برای همه شما عزیزان هم آرزوی سلامتی و موفقیت و تندرستی داریم. خیلی هم از شما ممنونیم که تشریف آوردید. روز و روزگار بر شما خوش. خدا نگهدارتون باشه. بدرود.